هتل مهاجر در بغداد، پایگاه وزارت اطلاعات و نیروی تروریستی قدس برای توطئه علیه مجاهدان اشرفی. اطلاعیه کمیسیون امنیت و ضد تروریسم در شورای ملی مقاومت ایران. به خدمت گرفتن مزدوران تحت عنوان اعضای سابق مجاهدین برای لجن پراکنی و شیطان سازی یا جاسوسی و اقدامات تروریستی علیه مقاومت ایران، روش دائمی و شناخته شده دستگاه‌های کشتار و ترور و جاسوسی رژیم آخوندی مانند وزارت اطلاعات، سپاه پاسداران و نیروی قدس در 3 دهه گذشته بوده است. همچنان که در گزارش ارتش آزادی بخش ملی ایران درباره اعدام جمعی، گروگانگیری، تخریب و انفجار در اشرف آمده است، بنجلترین مزدوران تحت عنوان اعضای سابق مجاهدین برای توبه و ندامت و مصرف در کارزار علنی علیه مقاومت مورد استفاده واقع می شوند و شماری از آنها برای تجسس و کارهای اطلاعاتی یا تروریستی در پوشش‌های مختلف به خدمت گرفته می شوند. این موضوع در 2 دهه گذشته بارها در گزارش‌های دستگاه‌های امنیتی کشورهای مختلف مانند آلمان و هلند و انگلستان و سوئد تصریح و گواهی شده است. در سال‌های بعد از جنگ و اشغال عراق در فاصله 1382 تا 1387 اطلاعات و سپاه آخوندها به ویژه نیروی تروریستی قدس با نفوذ در تأسیسات موسوم به تیف که نیروهای آمریکایی به گفته خودشان برای فروپاشی و انحلال نرم مجاهدین و ارتش آزادی بخش ملی دایر کرده بودند، به کسب اطلاعات و جاسوسی و استخدام مزدور می پرداختند. اما پس از تعطیل تیف، هتل‌های مختلفی را در بغداد به همین منظور به کار گرفتند. از این پیشتر مقاومت ایران اسناد مربوط به اجاره هتل یمامه در بغداد توسط سفارت رژیم را افشا کرده است. همچنین طاهر بومدرا، مسئول پیشین پرونده اشرف در سازمان ملل، که دبیر کل او را مشاور ویژه یونامی در مورد اشرف معرفی کرده بود، طرح برنامه‌های مشترک مارتین کوبلر و سفارت رژیم برای انهدام مجاهدین با استفاده از همین هتل را برملا کرده است. وزارت اطلاعات مزدورانی را که از اروپا یا ایران برای اجرای برنامه‌های خود به عراق می‌آورد، در هتل مهاجر یا شرایتون و مکان‌های مشابه مستقر می‌کند. هتل مهاجر در خیابان کراده در نزدیکی میدان تحریر در بغداد اکنون به یکی از مراکز گشتاپوی ملایان و نیروی قدس آنان تبدیل شده است. سفارت رژیم و ماموران اطلاعات و نیروی قدس در این مکان تلاش می کنند افرادی را که از اشرف یا لیبرتی به آنجا رفتند به خدمت خود در بیاورند. کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورای ملی مقاومت شمه ای از اقدامهای رژیم در این محل را به اطلاع هموطنان می رساند. 1. ابتدا دشخیمی به نام کیومرث غلامعلی رشادتمند، معروف به حاجعلی، مأمور وزارت اطلاعات در سفارت رژیم در بغداد، مسئولیت هتل مهاجر را به عهده داشت. سپس این مسئولیت به یک پاسدار سرتیپ نیروی قدس با نام مستعار سجاد منتقل شد که قبلا مأمور به خدمت در اداره نفاق، بخش ویژه سرکوب و انهدام مجاهدین در وزارت اطلاعات بوده است. این پاسدار سرتیپ رسما در سفارت رژیم در بغداد کار می کند، اما معمولا تمام روز در سویت مستقلی در هتل مهاجر به سر می برد. فردی به نام محمود از سپاه مزدور بدر وی را با خودروی دیگری به هتل مهاجر می برد و به سفارت برمی گرداند. پاسدار سرتیپ جنایتکار علاوه بر استخدام مزدور در هتل مهاجر با ماموران اطلاعات در برخی کشورهای دیگر از جمله آلبانی در ارتباط مستمر قرار دارد. 2. پاسدار دانایفر، سفیر آخوندها در عراق که از سرکردگان نیروی قدس است، با لباس عربی برای پنهان کردن هویتش
به این محل رفت آمد دارد تا از پیشرفت طرح‌ها و برنامه‌ها اطمینان حاصل کند. شماره دیگری از ماموران نیروی قدس و اطلاعات آخوندی مانند موسوی و حسینی به طور مستمر به این محل رفت آمد دارند. آنها در ارتباط نزدیک با نخست وزیری عراق و کمیته سرکوب اشرف هستند. 3. شماری از مزدوران عراقی رژیم با نامهای ابو کرار، ابو مصطفی، ابو احمد و ابو حسن و بشیر حسام حمودی که در ارتباط با سفارت و اطلاعات رژیم هستند در این هتل کار می کنند. بشیر حسام حمودی بارها برای توجیه به ایران رفته است. این شخص پیوسته با اکیپ‌های اطلاعات آخوندها موسوم به انجمن نجات برای اجرای مأموریت به اشرف رفته و به سنگ پرانی و تعرض به مجاهدان اشرفی پرداخته است. نافع عیسی و علی دلیمی دو مزدور بدنام دیگر سفارت رژیم در عراق نیز به این مکان رفت آمد دارند و کارچاخ‌کن انتقال مزدوران استخدام شده از هتل مهاجر به ترکیه می باشند. آن دست از ماموران اطلاعات و نیروی قدس که تحت عنوان خبرنگار و فیلمبردار برای تهیه گزارش‌های به اصطلاح مستند به عراق می‌دوند نیز در هتل مهاجر مستقر می‌شوند و از آنجا برای ضبط برنامه به اشرف یا نقاط دیگر می‌روند. 4. هر فرد بریده‌ای که به هتل مهاجر می‌رود مدتی در طبقه اول این هتل در قسمتی که حالت قرنطینه دارد نگهداری می شود تا پاسدار سجاد با او مصاحبه کند. سپس بسته به نتیجه مصاحبه در اتاقهایی در طبقات 2، 3، و 4 مستقر می شود یا در مواردی مانند مسعود دلیلی داخل، ناپدید و به محلهای ویژه دیگری منتقل می شود. تا همچنان که در گزارش ارتش آزادی بخش به اطلاع عموم رسیده است، برای مقاصد پلید و جنایتکارانه دیگر مصرف شود. 5. پاسدار دشخیم سعی می کند در تبانی با گماشتگان عراقی تازه واردها را با تهدید و تطمیع و اعمال فشار به همکاری با اطلاعات بکشاند. یکی از تاکتیک ها ایزوله کردن افراد در هتل و نیز کارشکنی در پرونده و کار آنها با کمیساری است. هدف در همشکستن افراد است تا به استخدام وزارت اطلاعات درآیند و از مزدوری آنها اطمینان حاصل شود. آنگاه بسته به مأموریتی که برای مستخدمان جدید طراحی شده است، آنها را به اروپا و سایر کشورها منتقل می کنند یا به ایران می برند. در حال حاضر اولویت رژیم فرستادن مزدوران به اروپا است. اما کسانی که برای مأموریت‌های ویژه امنیتی در نظر گرفته شده باشند به ایران می‌روند. برخی از مزدورانی که کاندیدای مأموریت‌های ویژه در اروپا شده‌اند ابتدا مدتی مخفیانه به ایران منتقل و پس از توجیه و آموزش اختصاصی به عراق و از آنجا به ترکیه و سرانجام به اروپا اعزام می‌شوند. 6. ماموران رژیم افراد جدید الورود را وادار به مصاحبه ویدئویی علیه مقاومت می کنند. حقوق ماهانه افراد قبل از این که به مزدوری کامل در بیایند بسیار ناچیز است. اخیراً این حقوق از 105 هزار دینار عراقی معادل 86 دلار به 70 هزار دینار معادل 58 دلار تقلیل یافته تا افراد در مضیقه شدید مالی بیشتر تن به همکاری بدهند. به عنوان مثال ماموران سفارت با پرداخت 100 دلار این افراد را برای اجرای نمایش‌های مسخره و مصرف این نمایش‌ها و لجن پراکنی‌ها در تلویزیون رژیم به اشرف می‌برند و یا با دادن یک دستگاه تلفن یا یک دست لباس آنها را وادار به همکاری بیشتر می‌کنند. این در حالی است که مجاهدان اشرفی در حد مقدورات خود هیچ کمکی را از کسی که نخواسته به جانب رژیم برود دریغ نکردند. اسناد بیش از 300 هزار دلار کمک مالی در اشرف به نفرات تیف پس از تعطیل شدن آن و اسناد پرداخت‌های انجام شده در لیبرتی در دبیرخانه شورا موجود است. 7.
سفارت آخوندها در بغداد برای مزدورانی که به خدمت رژیم در آمده و قرار است به اروپا بروند پاسپورت ایرانی صادر می کند و آنها را با پیش پرداخت 2 ماه حقوقشان به مبلغ 700 دلار به ترکیه می فرستد. مزدوران در ترکیه از وزارت اطلاعات ماهانه 350 دلار دریافت می کنند. وزارت سپس آنها را با پرداخت پول به قاچاقچی به اروپا صادر می کند و ماموران اطلاعات در اروپا آنها را تحویل می گیرند. کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورا در اطلاعیه 11 آذر 92 برگ اول پاسپورت ایرانی یکی از مزدوران به نام احسان بیدی را که زیر عنوان پناهجو و عضو سابق مجاهدین از هتل مهاجر به آلبانی اعزام شد منتشر کرد. این فرد در نمایش‌های سفارت رژیم در اطراف اشرف به خدمت گرفته شده بود و همراه با دیگر مزدوران با بلندگو و پلاکارد به اشرف می رفت. 8. یکی دیگر از این مزدوران عیسی آزاده نام دارد که در دیماه 91 به هتل مهاجر رفته و از طریق پاسدار سرتیپ نیروی قدس سجاد به خدمت وزارت اطلاعات در آمده است. در آبان 1389 دختر این مزدور که با یک مأمور اطلاعات به نام محسن آستانی ازدواج کرده بود به اشرف رفته و با شرکت در نمایش ها و سنگ پراکنی های مزدوران به مجاهدان اشرفی خواستار بازگشت پدرش به ایران شده بود. سپس این مزدور در چند ماهی که در هتل اطلاعات آخوندها در بغداد اقامت داشت به طور کامل توسط سجاد و موسوی و حسینی به خدمت وزارت اطلاعات در آمد و به همکاری تمام عیار با آنها از جمله تهدید و تطمیع سایر افراد برای تن دادن به اطلاعات آخوندها پرداخت. این مزدور همچنین با کمک دستیار افغانی مارتین کوبلر به نام دورانی به فرستادن پیغام‌های وزارت اطلاعات برای برخی از ساکنان لیبرتی مبادرت می‌کرد که با افشاگری و شدیدترین اعتراض آنها مواجه شد. پاداش این خوشخدمتی‌ها خروج آزادانه از هتل و رفت آمد آزاد در شهر بغداد بود، در حالی که سایرین بدون موافقت ماموران اطلاعات و بدون کنترل و همراهی ماموران عراقی امکان خروج از هتل و رفت آمد را نداشتند. متعاقباً گشتاپوی آخوندی یک پاسپورت ایرانی به شماره 16-35-90-85 با تاریخ 24 بهمن 1391 را برای این مزدور صادر کرد. در قدم بعد او را برای توجیه و آموزش به منظور انجام ماموریت‌های محوله به ایران بردند. وی اکنون در خدمت گشتاپوی آخوندی در خط تهران کرمان جیرفت به کار مشغول است. طبق گزارش‌های به دست آمده از داخل رژیم، وی به خاطر اطلاعاتش از محوطه داخل لیبرتی در طراحی حمله موشکی به لیبرتی شرکت داشته است. پس از رفتن این مزدور به ایران، مزدور دیگری نقش او را در هتل مهاجر به عهده گرفته و به همکاری با سرتیپ پاسدار دشخیم سجاد و دیگر عوامل رژیم برای به خط آوردن سایرین و برای پرونده سازی و سرکوب مجاهدین اشتغال دارد که جزئیات مزدوری او متعاقباً افشا خواهد شد. شورای ملی مقاومت ایران، کمیسیون امنیت و ضد تروریسم، 4 اسفند 92.